سلامتی. آقا درود بر شما. سلام باشین. خوبی؟ حال شما خوبه؟ ما الان کجای ایران هستیم؟ ای لسبو ایسا. لسبو. از توابع شهرستان رودسر ایسا. بله. زیر نظر بخش بزرگ رحیم آباد. بله. دهستان مرکزی شویل. روستای لسبو. بله. ما آقای بایپور محبت کرده بودن، هماهنگ کرده بودن و الان برنامه چیه؟ کجا میریم؟ الان شیم ان شاءالله یه عصرانه بخوریم. بله. عصرانه دوستانی که انجام آماده بودن. بحث پنیر و ماست و کره و عسل و این موقع فصل سال بنده ژاکت بودم. آفرین. خدمت شما هستیم. بفرمایید. اینقدر هوا خنکه. بله هوا عالی. بعد این محصولاتی که گفتی محصولات بومی همینجاست. مال همین محله. گل گازابان است. بفرمایید. سلام. بفرمایید. بفرمایید. اینا جا آقای محمدی جانم کردین که این بافت قدیم بمونه، حفظ بشه؟ انشالله که همچین چیزی وجود داره انشالله. آره همچین داریم همچین چیزی داریم. بله از یعنی بافت‌های قدیم موجود هسته. آره نه یعنی یه الگوی ساختی هست که مثلا حیفه. من نمیگم سازی نشه. بله الگوی ساختی است. بله چرا الگوی ساخت داریم. بله تو همین روستا این اتفاق میفته ان شاء الله. ما یه حمام قدیمی داریم که با توجه که میراث فرهنگی سال 1353 اومد اینا حفاری بگو متصل به هوشنی. با توجه که یه حمام اگه دریه کلی درآمد مصر و همچنین از مصر هلالی بود. بله متاسفانه میراث فرهنگی با توجه همون پیگیری‌هایی که بودیم هیچ گونه انجام یه سری اشتباهات مال خود مردمه. می‌دونی برای چی فکر می‌کنن این خونه‌های قدیمی رو خراب کنن نو بسازن بهتر، در حالی که توریست میاد همون اون بافت قدیم رو ببینه. آره بافت قدیم امکانات حتی ما همین یه دونه چوب ببینیم خب همین امکانات با چوبه. الان شما ببینید همین کل خونه‌ها همین با چوب و سنگ داره. متأسفانه جنگل‌بانی جناب آقای موسوی یکی از خانه‌های ساخت قدیمی محل ایره. خانه شاپی. خب بعضی از این مشکلات هست، من قبول دارم. باید به هر حال تعامل کرد، رایزنی کرد، به هر حال راضی نگه داشت تا کار مثبت انجام. کجا باید بریم؟ یه ساخت یکی از خونه‌های ساخت قدیمی چوبی قدیمی. چوب کامل ساخته. بله بسیار زیباست، بسیار زیباست. بفرمایید. خونه روبرو که مشاهده کنید این بافت قدیمی است. بافت قدیمی است. خونه روبرو بازم همین جور بافت قدیمی است. اینم بافت قدیمی. دوشان خمره قدیمی. خمره قدیمیه که توش بار ریختن داره. حالا بعد بفرمایید. باشین بفرمایید داخل باشین. بفرمایید. این پنیر محلی آره؟ پنیر چی بهش میگن؟ پنیر گوسفندی. به به. بفرمایید. چراغ علایالدین. وای بر این استکانام ایشون استکانای قدیمی هستن که زمانی که خوردری یک چای پیشخال حقوق یه تگیر کنن که تو داخل بودم نشون. چای پیشخال خیلی خوب بود. آره این به خاطر اینکه دانه این دلیل که چای پیشخال تابه. بسیار. این الان فصل بعد وجودی که همون تو
مرداد ماه ایسه مجبوریم چراغ شدنیم. اینقدر هوا خنکه. آره اینقدر هوا خنکه. اینم چی چه بریزم. شما چه بریزم. دارم کنید چند سال قدم کردیم مسئله عزیز بله ما بودیم برای بلنگه چندین سال تقدمات کردیم یا الله. سلام. خسته نباشین. قربون شما. درود بر شما. ارادتمند. فرد زحمتکش. انشالله که خدا سلامتی بده به شما. و اینجا دولت سرایی است. بفهم. یالا. یه خود ایران بودی که ترانه بود. سلام. خسته نباشی. اشخاص مناسب نیست. قشنگه. قشنگه. الان لوبیا چلم خاش گذاشتن. پخته. لوبیای چی؟ لوبیا چتی. لوبیا چیتی. لوبیا چتی. پخته. الان تو گفتی که سبزی خورد نکن تا من بیام، من خورد نکنم. پاشانم بفرم. آیه عبدی. خبرش بابا چه مردی داره. خب اینجا گفتین کجاست آیه؟ این آستانه متبرکه. خرداد که شروع میشه تا 15 روز 20 روز پاییزم بره، ما جمعیتمون پنجشنبه جمعه اینجا خیلی زیاده. بسیار عالی. بریم یه قدمی بزنیم. بله. برای سه شهیدیم. خدا رحمت کنه. اینم که حسینی نیست. اونجا چیه؟ خب این مثلا مال چند سال میشه؟ حدوداً 400-500 ساله. آفرین. بله بله. ببینیم. یعنی تمام این نمای ساختمون، این ساختمون مال 400 سال. آره. و از چی ساخته شده؟ این از چوب و سنگ گل. چوب و سنگ و با گل. سنگ و باگه. یعنی شما از کوچیکی یادتونه پدراتون؟ من یادم پدران من یادشه. ما دیگه یادم، من 70 سال دارم. این نزدیک 500 سال تاریخ داره. چوبش جنسش چیه؟ چوبش از زمان قدیم ما به لفظ گلکی میگیم، ماضی به لفظ فارسی میگن بلوط. بعد اینه درست بودن با سنگ و چوب و گل درست بودن تا حالا یواش یواش الان تا این الان 500-600 سال پیشه که همچنین. بله این چوب و اون سقف و اینا هیچی نباشه 400 سال عمر داره. 400 سال عمر داره. نجارهایی که اینو ساختن الان باید آدم نگاه بکنه، هیچ نجاری نمیتونه به این صورت این چوبا رو در بیاره. بله خیلی مهندسی. منتها از طرف میراث فرهنگی به ما دستور دادن، چوباش داغون شده بود، ما مجبور شدیم این امسال اینو تعویض کردیم. امسال این چوبا رو بالاها رو نه، بالاها نه، فقط همین پایینا رو تعویض کردیم. از لت ما گفتیم لت تخته چوب تخته. این فرمایش دوستان جملگی بحث شجرنامه، بحث مرمت شکل گرفته. اصل ماجرا همونی که باقی است. یعنی الان شما اگه سقف این امامزاده رو نگاه بکنید،
همشون بدون یه دونه میخ، همه با چوب، آره با یک حکاکی، با یک استاد معماری تمام، بدون امکانات علم امروز. یعنی اون روز مغزها بودن این کار نه راست. منتها مرمتش توی امامزاده این قسمتش رو جدیدن درست کرده. اینا بدنه این هست، اصل ستون ها همون قدیمی همون بس بلوطه، چوبای بلوط. اینو جدیدن اومدن خودشون درست کردن که یه حفاظی براش درست کنن. اگه ادامهش دوست داشتید میتونید برید داخل. منظرش این هست. این درم همون 500 سال. آره حتی پنجرانی هم بدون میخ. این قدیمیه، به همون بدون میخ. بله. این الان این بالای نمای بالایی چندین قرن، یعنی چندین سال، 500 600 سال پیش. 500 سال بله. مشابه بالا. آره. حالا داخل دوست داریم پنجره دیگر مثل اون چیز دیگه. همین که مشخصه. حتی پایین در سلامگاه هم همون جوری نیا کن. درسته؟ بسیار زیباست. خیلی قشنگه. حتی داخلش چوبه. همه مرمت. آره همه مرمت کارهای قدیمیه. داخلش هم معماری داریم. بله خیلی قدیم. حاج آقا بفرمایید. سلام. السلام علیکم. من خواهش می‌کنم. ببخشید. این چوبا مال همون 500 سال قبله. آیا فقط روغن زده شده؟ روغن زده. روغنجرا بزن که خوشگلی از این دربم عین همونه. درب برودی مسجده. اینم مسجده. مسجد قدیمی میگه تکیهگاه. چون اون موقع زیاد به قول چون جمعیت محل نبود، مسجد به این صورت ساخته. چون بلوط ما داریم. آره الان دیگه نیست. منطقه کلا بلوط بود. درختای بلوط قدیمی داشتن قدیما. داخل مسجد هم بگیر. این درو بگیر. بفهم. ببین چقدر نیا کن چقدر قشنگه. بی میخ یا میخ نداره. بدون میخ. چقدر حکاکی کردن. این قشنگه. بفرم خوش. چیزی برق بزنه. همین. آها. تاقچه‌های قدیمی. آیه موسوی. این همون سقف ادامه کلیات این سقفه. خب اساسا برای اینکه هیچ میخی به کار نرفته، اگه یه میخی هم زده همین جدیدن زدن. قدیما همون بافت خودش حفظ کرده. من این واقعا این هنر رو چقدر قشنگ حکاکی کردن. با اون دستگاهایی که نداشتن هیچ دستگاهی نبود. این قدمتش ابزار رو نداشتن که قشنگ درنه. بالای 4 قرن. یعنی امامزاده، یعنی ما اگه از روستای همجوار هم می اومدیم، آوازی امامزاده دستگاه و قتلگاه رو به ما گفته بود. بله. که ما اومدیم حالا آقای محراب و این دیوارا، این محراب قدیمیه. اینا همه در واقع کاه و گله. اینا به صورت الان نگاه گچ نیست. این گچ نیست. این رنگی که بهش دادن. این سمت یه مسیرت میگن کاه و گل. قاطی میکنن این قسمت رو سفید میکنن. این کار هنر همین خانم‌های محله. آفرین. یعنی آره. بزرگواران و دیوارش هم فکر کنم 1 متر باشه. آره دیوار 1 متر. گل سنگ دیگه. شما اگه نگاه کنید 1 متر این ادامه اینجور ساختمون‌هایی که در محل مشاهده فرمودید، همون بافت قدیمی است که نه سرما توش نفوذ میکنه نه گرما در ساتوس. برای حفظ انرژی. یعنی حفظ انرژی. شما همین سرما رو که الان میبینید همه ژاکت پوشیدن، شما یک ساعت دیگه حتما میپوشی و بخاری باید روشن بشه. این هنر علما رو نشون بدیم. این هنر همین سبک زندگی مردمان خوب. بله. منطقه خوبیه، رونق بسیار خوبه. الان ما استادکاری نداریم که به این شکل این شکل ها رو نگاه میکنی واقعا یه چیزی بی‌نظیریه. اینا باید دیده بشن. ببینید من عرض کردم روستاهای اشکبر مجموعاً و جملگی بحث توریست پذیران بستر براشون مهیاست. حالا یکی بیشتر مثلا توجه شده، این روستا به نظر من اصلا توجهی بهش نشده مثل خیلی از روستاها. سلامت. سلامت باشی. اون چیه دسته؟ قربان شما. علف بلای بره. علف بره رو بچیم. برای گوسفندا. بله گوسفندا. همینجا باغتونه؟ بله بالا، خیلی بالا است. بعد گوسفند داری؟ بله. چند تا گوسفند داری؟ یه داره. یه داره. بس گرفتی ببری. بله. بسیار عالی. سلامت باشی. خسته نباشید. سلامت باشی. بفرمایید. دست شما در نکنه.
من مریم بانی عبدی هستم، تو روستای لسبو اینجا ساکن اینجا هستم. نه دیگه آقای یه اصلی نزد خب این گفتی اینا چیه ما همش میبینیم دپو شده اینا؟ این علفه، اما ما گیم نه باش به لفظ گیلیکی باش ما تابستان جمع کنیم این حبریم این در جمع کنیم کو به لفظ ما کو میزنیم. آره کو زنیم این زمستان برای گاو گوسفند خورد کنیم به گاو و گوسفند. آره ذخیره زمستانه تا یک ماه بهار رفته. میبینم اونجا اونایی که الان در هر خونگیه برای همینه، برای هر کدوم هر کسی چیز صفایی است. اینجا غذای محلی چی داره؟ غذای محلی ما فسنجان داریم، ما به لفظ ما گوییم که ترشغلی، لوبیا هست، گوشتی گوسفند هست، سبزی معطر هست، فسنجان درست میکنیم، کوکوی محلی درست میکنیم، هر چی دلت بخواد درست میکنیم. بله عروسی می اینجا ما خودم عروسی میگیریم، ما هتل روستا هتل نشیم، خودی در عروسی گیریم. غذای محلی، غذای مای محلی ما قیمه هست، فسنجان، مرغ زرشت پلو هست، کوکو هست. ما کوکو درست میکنیم که تو گوشت باشه، اینجور محلی اینجوری درست میکنیم. قدم روی چشم خوش آمدین، خیلی خوشحالیم و لسبو تشریف آوردین، خیلی خوشحالیم. امه دیدار، امه شورا محبت بودن شما تا یه تشریف بیاردین. الهی خدا شما سلامتی هده، همیشه سر سایه ما باشین. الان چیکار داریم میکنیم؟ الان من سبزی برای ترشغله درست دارم، چندر، اسفناج. نه غذایی که داری میسازی اسمش چیه؟ ترشغله. به لفظ ما گلکی ترشغله، به لفظ فارسی میگن چی؟ سبز خورش، لوبیا خورش. آره خورش لوبیا، خورش سبزی. آره. بعد اینا از چی تشکیل میشه این کاری؟ این چندر خود کاریم. چندر سبزی. آره چندر، چغندر بلگه، اسفناج، این هیله. آره این هیله نه همراه قاطی کنیم. بله. این چشاقه. به خوشبویه. مال هم مال ترشغله هم مالی شکمپور ماهی. بله. اینن پتونیک محلی ما سیاه پتونیک خیلی خوشبویه. معادل فارسیش چی میشه؟ فارسی پونه. پونه وحشی داریم، پونه محلی داریم، همه دور پونه داریم. یه لزنه خشک من اینجا کم یک ذره بچه بو اونن علی بیار ایشن نیابونن پاچه دلتش بزنه. آره این الان همه خود بخونم لوبیام بپوتم ایشن با هم. بعد این سبزی بریختم، این سبزی سابیده، اینم روب گوجه، اونم آب نارنجه، اینم سیر تر، اینم سیر سرخ کرده، اینم برنجه. ما از برنج سابیم تو ترشغله اما بلبزه اما گوییم بلبه بزیم. برنج سابیده شده. آره بسیار عالی. با این ترشغله با شورماهی چسب، پنیر دویش چسب، به چیزی دیگر با این خوردن بنده. بله. این غذای محلی هست. این سبزی اما گویم لازمه کوهی، یه خیلی بو بکن کوهی خیلی خوشبه. تو آش میریزیم، تو دوغ میریزیم. بله. انا تو ماست میریزیم، چقدر خوشبویه. انا یه دست بزن فقط عقب نیفته. بله. انشالله که خیلی. دست خانم
هنرمند آشپز ما کدبانوی ما درد نکن. سرت در نمایی. پنجه بگردیم بیتر. ای بابا بود که به دوران یه شیوانی بشین یه چایی بنیم. برو بابا رو بیاد. برو بابا تو بیاد. بودو. آقای موسوی بفرمایید. یا الله. سلام آقا هانی. حال شما خوبه؟ صبح شما بخیر. شما خوبی؟ سلامتی. این ماشا بنام بدکاری باشیم. چی تایند نه؟ اونه کار نیه. این الان تو آقا بخنی وقتی. آقای یوسفی پس هنوز از این بخاری هیزمی ها استفاده میکنی؟ اما من دارم بخاری هیزمی ولی من تا الان آیه خالق بفرما ساختمان های جدید بساتن زمستان همین نتیمیان در زندگی بانی متوجه سرده ایانده کاستان برده متوجه اما با هیچ ساختمانی هیچ خونه خواندل بسی میسوانه با همین بخاری هیزم متوجه بله الان نداشتن نفته نداشتن گرفتاری دیگره بسیار هم با صفاست. هر روز صبح برسن بخاری هیزمه آتشانه میپاره آتش دهم تا میلن فرمان آموشون بیره بخاطر برای انسان مفیده دیگه. الان آقای یوسفی تابستونه بخاری برای چی روشنه؟ الان خب میدابانی داخل در زمستانه یعنی هوا اینقدر اینجا هوا سرده از خنکی بی سلام تو حساب قزوین و مثلا جاهای دیگر شهر نره الان یارو کولر کار کنه مردم هنده توان ندن ولی همه شب حتما مثل والله به توشه ایتی بدیم. از این بخاری خیلی استفاده دیگه هم میکردن چایی میذاشتن از آن میذاشتن گرم چای ها سرباز با پلا بطن از آن چایی نه قلب آساس جوش شودن الان دل همه تونیم کباب بزنیم متوجه بندازه کافیه بخاریه دو نفر سه نفر کباب بزنیم متوجه اگر داشتیم کباب نه داریم ماشاءالله انشالله که همیشه داشته باش. کجا میریم آقای یوسفی؟ باشم الان زنبورستان. آها زنبور داریم. زنبور دارم آقا. چرا با صفاست اینجا؟ بله؟ چرا زیباست؟ زیباده همینه طلقتی خدمتگار رسم سنگینی ها ببین. خواه این وری بشم. باور ماده؟ بفهم. آرما. باور ماده. همینجا سرت نکنه. بفهم. محبت در لط داری یعنی برای این باران بزن مگه دود ها؟ نه داشته نخه یه ده هیمه تره بگه دود بد گیره الان اگر این مگز نداری زنبور؟ نه این اگر این نفت ببون پدر زنبور داری این با این نزغال آبور متوجه سی؟ آره روشن یه نزغال آبور خب آقای یوسفی گفتن که اینجا یه محلی رو درست کردن برای خوابیدن شب چون خرس میاد اصلا رو میخوره وجود کسی که اینجا باشه این قضیه جبشن دود ندیم فراری میده. الان ماموران دو سه بار یانده با من هر شب کنیم خرس علاج گوتمینیم هر شب وای باغور یعنی مخاطم بگرده پسا بگرده این زدبا میگه ما خب یه بسه چون وقتیقه هنده باز میشم نی
کنن زده بریم نه ها سر زنبور زنه بس شو کولا بیار کولا نه یعنی آقا کولا بیار شیرکو کجا میشه؟ آسیاب میگی از توضیح بخوای. آسیاب بابشون بین این دلا بجه نه مکامل آسیاب داره اونجا. خب بریم. همه اینا رو درست می دوندان بخندم زمینم دوندان اگه داشتم از موتری من منو بزنم چند رقم به رقم زنم اما آواز هم میتونی بخونی. نه آواز نه بس شعر بکنید خواهد شعر شما بخونی یه سمو بزن شما بخونی مو شعر ندانم ما از خودم نه طبیعتا شما باید آواز هم بخونی. ها آواز بزن یه های عبدی بخونه. یه تا بخونی مو بزن آیا عبدی؟ این های عبدی به نظر من نی بزنه بهتره. صدا در نیه نه خب قشنگه. آیه بذار آیه دیام ببین یه زحمت بکش. نه این فقط با گرو شاید بزن بزنه شاید بزن. ما بخونم گیره خوب آیه دیام. این آره میخوام یک کلی دمکش زمینی دمکش نگم او شعر هم خونی یا او تو نی همراه شعر خونه موسم بخوام بزن کیف کنم پیاز نمیدونم آیه محمدی رو بگیرید آه این همه تلاش های محمدی ها. تو فقط این حلقم را بزن بده با پیانو تو حلقم نه صدا نیاد ها اون نه بیار هانی هانی بپرانی دمت. خوبی خوب آف. نه تو آب آب جوانیم از این زندگانی سلام. همیشه داریم تا کچا. خسته نباشی آقای یوسفی.
قربان شما سلامتی انشالله خوبی آقای سفید جان من چه کشه داشتی؟ آره ها چه خبر؟ خوبی چه خبر گیتی داری؟ شما خوبی چه خبر اما سوتا بگیر آره الان بشه کوی بشه مو با شما هم تایجیر با شما زاست بعد ما هم خدمت آیه صادقه الان هم با من برخورد دادیم با شما محبت دادیم بله سلامت ببین انشالله من نمانم روزگار عکس به ما نده و شد سواد نظرم عکس به ما ند یادگار سلام چطوری آرزا خوبی؟ خواه چطوری خوبی؟ قربان سلامتی خانواده خوبه سلامتی چه خبر شما خوبین اما آقای محبت همراه آقای موسوی آقای آقا بلاری زحمت بکشید مهم این سنگ اصلی که من نشون بدید شما آسیاب آره آسیاب بفرمایید آقای موسوی یارش که بومان نه این از دوستان از یه شبکه دیگه بومن آره بفرمایید ببخشید آقای موسوی بفرمایید میشه من باغ کنجی بیاردم آتنا ها کولان تریکت هست میشه من باغ کنجی کلباره بیاردم بالای 200 کیلو با کلباره بیاردی کلباره خدا خیرت بده انشالله بیاده کنی پادش بالاخره بیاردی یه یادگاری بمونه یه یادگاری بمونه بالای 200 کیلو این سنگه نه اوی بشین اینو دیگه شنو دیگه جدر اوایمو آیه موسوی این سنگ آسیابه آسیاب داشت این سنگ آسیابه که بابای آیه صادقی شما اون موقع سنگ آسیاب استفاده کردن آیه صادقی عزیز یه ذره توضیح بدن این سنگ آسیاب چی بود چیکار بودین از چی استفاده بودین تی پیر معرفی بکن پدر بزرگمو این سنگ آسیاب تاشت که این تمیز آگود بالاخره این زحمت کشید بعد خیلی درست تمیز این ساختنش بوده بعد سیل بزه چند سال هر سال سیل بزه این سنگ باشه زیر آوار بعد من اینو پیدا اتم 2000 متر کمتره 2000 متره اینو کلباره بیاردم میبنم سرم شیر بنم که استفاده کنم یادگاری چیز پدر بزرگمو بود یعنی این کارا نمی‌کنی از بین نمیره انسان نه این هر چی آب بخوره سنگ ده از بین این چقدر قدمت داره ها چند سالشه این بالای 100 سال می پدر بزرگ چیز پدر بزرگ اون عمر بود با 110 سالن می پیر عمر بود با یعنی تا اینجا 210 سال مطمئن 210 سال سنگ بسیار بگو اشکال نه آیه صادقی جان شما به فرمایش بودی که 100 سال تی پیراپیر 110 سال تی میپیر. پیر چی سن بس چی ترم بگو دیگه الان 70 سال ده آفرین الان 70 سالن می در اصل فقط 280 سال پیش خدمت ولی داره ما اگر جا داشتی آسیاب نه نبود بلد ما و خود آسیاب کجاست آسیاب پایینه چیزی ازش مونده یا نه آسانش که مکان معلومه ده همون خوبه ها بس مونده ازش مکان معلومه خب این الان بالا سرت با درخت چیه این فندقه فندق این فندق مخور الان 40 سال اینو بزم فندق کی وقتش میشه تقریبا اول پاییز اول پاییز دیگه اول پاییز آمده آره من الان 40 سالی این در مسکونی دارم 40 ساله ولی برقایدی منه کن تو بس الان بی برقایدی سلام خوبی آش خانم سلامتی انشالله چه خبر
آی موسوی این گر شما تشریف بیاردین این روستای شیرکوییسه از توابع لسبو. این چشمه ایسته که مردم سابق استفاده کردن که آقای صادقی شما رو توضیح ده که خدمت این چشمه از این چشمه برای چی استفاده کردن. این چشمه آب این یه دونه گرمه داشتیم دور بکنده به اندازه گودالی داشتیم به اندازه اون میگن گرمه. آره گرمه تا 20 متر با سنگ آوردن. یه سنگ حبردیم جماعتی میان در بعد از اسب و قاطر بیتیم شم این جنگل هیزم خوش بردیم یلا هیزم دچیم یلا سنگ کم کم این سنگ وقتی هیزم آتش دم این سنگ داغ آبا این سنگ داغ آبا با بیل این سنگ دندانه بیتیم دوتیم تو آب اونجایی که گود اونجا که گود با کم کم آب داغ آبا محلگی مردم همه خبر دن زناکان مرداکان همان این چشمه من نیشتن این آب داغ باید خیلی داغ با نیشتن بعد بیرون همان همه آمو اسم سبزعلی صادقی اون زنبور اصل داشت مردم همه خبرد این اصل گید فی سبیل الله نون دوستان تنور می نون دوستان همه ردیف نیشتن اصل رایگان داشتن همه خوردن همه مالجی بون هر رماتیز داشتن هر دردی داشتن همه مالجی پس این بون چشمه به عنوان حموم استفاده به عنوان حمام آبش از کجا میاد از کجا سرچشمه آب معلوم نیه از کوی های خدا دانه کوه بالا از کوه بالا. بالا زیر زمین جده طبیعتا از کوه بالا آره بله، معلوم نیست. کوه بالا جده بعضا بردن روستاهای دیگه آره گلباره نه دیگه بس ما بابا یاز بده اشکال نداره. راهتون این وره؟ راه ما این ور از این ور بیایم آها از این ور از این ور بیایم اینجا اینم که خونه که ما داریم میسازیم خونه جدید داری میسازی؟ آره آقای؟ خالقی هستم اینو بهش میگفتم بلته درسته؟ اینی میگم بلته که همون دروازه به زبان محلی میشه بلته بلته خب بفرمایید بلته رو باز میکنی؟ بفرما به این شکل باز میشه به این شکل باز میشه شما آقای؟ عیسی خالقی هستم آقای خالقی جان آقای دل. منزل اینجاست منزل مرحوم سلیمان خالقی اینجاست آره. خونه و- پدری ما پدری. 70 سال 80 سال ساختن و قدیم دیدم اینجا دارین خونه جدید این میسازی خونه نه این ترمیم داریم میکنیم قبلا یه خونه بوده اینو داریم بازسازی میکنیم در واقع میتونیم ببینیم یه جایی از بفرما کجا اون خونه رو ببینی یا اینه اینو داخل نمیخواد این آقای خالقی جان دلم روستاها دیدی یه مشخصه ای داره بله مثلا خونه ها مشخصه من بله. نمیگم نوسازی نشه مثلا امکانات نه اتفاقا تو روستا باید امکانات زیادتری بیان بله ولی ما یه سری نشانه های خانه روستایی رو مثلا توی خونه ها نباید داشته باشیم مثلا میگم در پنجره ها مثلا آبی باشه یا مثلا اون بالا مثلا یه در چوبی گذاشته باشه نظر خودت چیه نظر منم همینه خب بافت قدیمی رو بخوام در واقع حفظ کنیم خب میراث ما گذشتگان ما که همون سنتی بوده و همون سبک حفظ میشه یعنی شما قصد دارید اینو نگه دارید این بله 100% آفرین. این 100% باید نگه داشته بشه اینم که کلنگی بود به زبان به قول محلی میشه فرسوده بود یعنی همینم شما مرمت داریم میکنید آره این الان بازسازی داریم میکنیم بازسازی بازسازی داریم. میکنیم یه چیز رنگ روش یه مقدار داریم دست من خیلی میکشیم خوشحال شدم این نظر شما من اول فکر کردم این نیست گفتم میخوام با یکم چالش نه این دقیقاً همین من این خونه هم بازسازی کنید نه اشکال نداره اصلا این خونه رو اصلا آقا مدرن بساز نه مدر که نمیشه آره، نه اون وضع مالی آره حالا کاری ندارم ولی من میگم این سنت ها رو حفظ کنیم که همون نوه‌ها همون بچه‌هایی که گفتیم میگه که آقا مثلا 50 سال پیش 100 سال پیش پدران ما اینجا زندگی میکردن 100% یعنی اون اصل نسبه حفظ بشه 100% اصلا یکی از اعتقادات ما اینه که اون سنت گذشته باید حفظ بشه در کنارش هم راحتن باشه که بله زندگی اصلا بکنیم امکانات باید تو روستا بیشتر الان باشه همین دروازه چوبی که ما داریم این مال عهد بوق این سبک بوده ولی الان ما همین بازسازی کردیم که اون سنت حفظ بشه
بهش میگفتن بلته. بلته آره، بلته. در واقع همون بلته است. بلته. بسیار. آقای خالقی اینجا رو دارن بازسازی میکنن، یه خونه جدید، ولی که خوشبختانه اینجا رو... این درخت چیه؟ این درخت سیب در واقع مجلسی هم هست. یعنی محلیه دیگه. محلی آره، محلی. ماشاءالله پربار هم هست. پربار هم هست. ان که همیشه پربار باشه. قربون شما. دست شما درد نکنه. شما خیلی خوشحال شدم. خیلی محبت کردید. دست شما درد خدا نگهدار شما. زمان قدیم 1 ماه عروسی گیدن، یعنی پدر داماد مثلا رخت سر گید، درست دایه؟ رخت سر گید، بعد برای عروس از لباس همه جور لباس، مثلا گوشات تومان باید 18 زر بمون، یعنی 18 میز، 16 میز، مثلا شلوار و پیراهن و لباس برای فامیلای عروس، یعنی عروس خیشان، همه چی لباس عروسی. خونه من از او گوشه کنج خونه اون میخزن دور تا دور اینه تناب زن، بعد خیاطن همون نیست با چرخ خیاطی قدیم. بله. بعد لباس از 0 تا 100 همه خیاطی بود. از این شروع بود تا آخر اون کنج خونه همه بس لباس 1 ماه رخت سر بنشانن، درسته؟ رخت سری میگفتن. بس شبای رخت سری ده نزدیکای عروسی با دمدمای عروسی بود، مردم من جشن کردن. جشن چی جشن کردن؟ گفتن آیه خورده محلی خوندن، همین حیران گفتن قدیمای خوندنی گفتن. جوانان رقص کردن. بعد رسمش این بود که از او گوشه یکی که برحال بلد ببون، بلد نمون با خود رقص بانه. بعد اینی گفتن دورخانی. گوشتی دورخانی. دورخانی دیگه. قبلا تو دورخانی چی شعر خوندن آقای؟ خوندن گفتن که مثلا هر یکی رقم. مثلا چی شعر خوندن؟ مثلا یکی خوند که بهار بومه می لیلی جر بجاره اینجور خوندن. نه شاد با بخونه که مثلا کپ بزنن. یا مثلا گفتن که چی شعر باید بود؟ ای بانو قدیمون خوندن، ای بانو چی نخوندن؟ بانو من دقیقا من یاد خلاصه از ایشون آره همین شعر خوندم. بعد این توانابا نزدیکای عروسی با 3 روز و 3 شب عروسی داشتن بیشترشون. اول عروسی با ویسه شتی بردن زناکن. آره شتی بردن فارسی کن شادی. آره الان مرسوم شتی بردن لسواره. بله بعد اینی تی خدمت از من یاد شد، یعنی 2 روز ده 3 روز ده هوس عروسی مردم قاطشون برای داماد پیرر هیزوم آوردن، قاطرن زنگولو زنگ قشنگ تمیز، نزدیک 50 تا 60 تن قاطر شون مثلا جنگل قاطر هیمه بار بودن آوردن، درست آقا؟ بله. بعد مادر داماد قاطران گردن بگی چی جراب عروسمار. نه داماد اونی ویدین گردن قاطر، بعد چند بارم بردن عروسمار خونه بر عروسمارم بگی قاطر گردن چیا بود؟ جراب پشمی یا محلی ایشنه اونی گردن دوتن. بعد این چیزی ها رو تمانابو مردم گفتن آقا با فردا شب با همه شتی ببوریم. قاطران گلمو زنگای بزرگ زنگولای بزرگ قاطران گردن درگن زن مردم سر قاطر 2 تنه صندوق برای عروس سر بردبان شادی برای عروس 2 تنه صندوق قاطر رو بار کشن و سر صندوق چادر شب کشن رنگ بارم. بعد عروسی جهاز حرکت دن. بعد یه دنه آقایی همه درویشی خون به اسم درویش محمد. نه سب کن اون خون محمد ایزیلیسینی. آره اون همه خون بود که عروس داماد مبارک باد،
این شادی عروس داماد امشب. اینجوری نخوام؟ یاد این لحجه خوان هیچ خوان. بعد این سر نقل شاندنا قاطران حبر دنا. بس فردایی عروس و داماد عروسی شروع بوده. این الان چه خبره؟ چیکار میکنی؟ این ماست دوشون میده دوشون زده. به این میگن دوشان. دوشون و دوشون دسته گلمه داره میپیلا بره را داره. به تیپ لابرن تیپش این من داره. خب بعد با این چی میگرفتن؟ شیر میگرفتن؟ کره میگرفتن؟ چیکار میکردن؟ ماست دونیم دوشون ده. اینه کری گیریم، این دوغم چکنیم، دوغ استفاده کنیم، دوغ آبم ترشی استفاده کنیم. کیار بلد زمو کیار الان پختم داره. این هنوز هم این کار انجام میشه اینجا؟ آره. این ماسدونی هیچی زاید نمونه. یعنی ماست رو میریزی؟ نه دور بشون. ماست رو میریزی داخلش سر این زدن میشه کره ها؟ آره. آیا عبدی رسم رسوم کشتی رو صاحب عروسی دعوت کرد محلهای دیگه یا نه؟ پهلوانای محل بیشتر پهلوانای محل دعوت کردن. بعد از پدر داماد اجازه گیتن گفتن آقا هم پهلوانان با دواره بود من گفتن بره گسفندن گفتن بروم بنه. بروم یعنی چی؟ همه جایزه. درسته؟ جایزه نن بروم نن. مثلا پهلوانان از شفیع‌آباد، از رومتش، توکاس، پیاغزبون، از شویل توابع این محل هوردن. بعد این کشتی که برپا با پهلوانان کشتی کردن. بعد یه نفر بگن یا بکر شون عروسی با دامادی بیشتر باز کردن. بعد پرش کردن اونجی پول ایزن مثلا به عنوان شیرینی کشتی محلی. این گون کشتی محلی. آره. بعد توانابا عروس داماد جشن کردن هوردن بر خانه آیا عبدی عذرخواهی کن ببخشید این نارنج قضیهش چی بود؟ راست میگن اینو یادم. بس زمانی که عروس بیارده نزدیکای خانه داماد نارنج گفتن عروس با نارنج بزنیم. طبعا جوانان از پشت نارنج گیر هر کی بگید. اون وقتش باز میشه. آره بعدا میگیری دیگه. الا دیگه بعد خونی داماد شدم از چی موسیقی استفاده کردن؟ نیزن. بعد بادا ایشالا مبارک بادا ایشالا مبارک بادا. عروس و داماد عروس قشنگ بادا مبارک بادا بقیه شون بگید لال دینگه یک کلمه شون بگید نقل و نبات.
سلامت ببین انشالله. قربان شما. خداحافظ شما. خداحافظ. سلامت.